یار تلیس جول آقا. من عاشق شما. قربونتون برم. اینجا میوه ها برای همه احترام دارن. کاش ما میوه بودیم، حالوالی بودیم. که درختیم. یعنی دلم داره از عشق تاپ میزنه. از عشق دارم پاره میشم به ابوالفضل. چی کار میکنی آقا جون؟ نور میخونم. آقا تو بیشتر دوست داری یا منو مردونه بگو. یه مرد شدی دیگه. تا الان فوبیای ارتفاع، فوبیای آب، هر گونه فوبیایی شنیدم بغیر از این فوبیای فاصله. اینو پیدا کردم. اینو کجا پیدا کردی؟ فکر کردم مرده بود. ماهی هی بوسم کردن نمیذاشتن خفه شم. به کجاها برد این امید ما را؟ در آغوش درخت. فیلمی از بابک خواجه پاشا. تهیه کنندگان محمد رضا مصباح، سجاد نصراللهی نسب.